ساقی از خم بلایم بچشان باده که امشب به تولای علی مست شوم، عاشق یک دست شوم، بی خبر از هست شوم، سر بکشم پر بکشم، حلقه اقبال زنم، از قفس خاکی تن بال زنم، لب به سخن باز کنم، گویم و اعجاز کنم، خوانم و پرواز کنم، بر دو جهان ناز کنم، مدح علی بر همه آغاز کنم. هان منم و عشق امیرم، به همین عشق اسیرم، که کشد سوی قدیرم، روم و دامن دلدار بگیرم، نگهی افگند آن گونه که 100 بار شوم زنده و 100 بار بمیرم. چه امیری، چه قدیری، چه بشیری، چه مه و مهر منیری، چه امامی، چه پیامی، چه قیامی، همه جا بحر عنایت، همه جا نور ولایت، شده از خالق معبود روایت، که بود عید ولایت، ملک و حور و پری، ارض و سما، کوه و چمن، دشت و دمن، ریگ و حجر، نخل و شجر، جن و بشر، یک سر گوشند مگر تا شنوند از دو لب ختم رسل، فخر سبل هادی کل، مدح علی شیر خدا را. جبرئیل آمده از سوی خداوند تعالی، به رخش نور تجلی، به لبش حکم تولا، که علی ختم رسالت، گهر بحر جلالت، نبی امی خاتم، پدر عالم و آدم، صلوات از سوی حق بر تو و بر آل تو هر دم، به علی باش مبلغ، به تو وحی از طرف خالق سرمد شده بلغ، برسان حکم خدا را و بگو گفته ما را، که خدا یار تو باشد. اگر امروز زبان را نگشایی و تولای علی را به خلائق ننمایی و دل اهل ولا را نربایی، به خدایی که تو را داده چنین قدر و جلالت، به تو و حیدر و آلت، همه ابلاغ تو باطل شود از بد رسالت. بگشا لعل لب و بانگ به عالم بزن و سیطره کفر و درویی همه بر هم بزن، از شیر خدا دم بزن اینک، بچشان بر همگان جام ولا را. چو شنید این سخن از پیک خدا رهبر عالم، شرف دوده آدم، نبی پاک و مکرم، همه توحید مجسم، لب جان بخش مسیحایی او غنچه صفت باز شد از هم. الا ای همه حجاج، زن و مرد، ز پیر و ز جوان، خرد و کلان، باز بگیرید عنان، کز طرف ذات خدای دو جهان آمده فرمان، که بگویم به شما آنچه شده وحی به من از سوی خلاق زمن. خلق در آن برکه شده جمع، چو پروانه که بر دور و بر شمع، بفرمود نبی تازه جهاز شتران، گشت به پا منبر و چشم همه بر قامت پیغمبر، و بگذاشت نبی پای بر آن منبر، و پس خواند یکی خطبه قرای ز هر نقص مبرا، ز نوایی که بسی بود دلارا، به نوایی که شنیدند ز لعل لبشان طرفه ندارا. سخن ختم رسول برد ز سر هوش زن و مرد، سراپا همگان گوش، به جز نطق محمد همه خاموش. الا ای همه را بار رسالت به سر دوش، مبادا شود این قصه فراموش، که ناگاه نگاه نبی افتاد به رخسار علی، حجت حی ازلی، شیر خداوند جلی، آن به خداوند ولی، فارس میدان یلی، خواند ورا بر روی منبر به کنارش، به چنان عز و وقارش، صلوات همه خلق نثارش، نگه ختم رسل سوی علی، شیفته روی علی، گشته ثناگوی علی. آی همه امت احمد، بشتابید و بیایید و ببینید همه دست علی را به سر دست محمد. لب جان بخش گشوده، دل یک خلق ربوده، هر آن کس که منم رهبر و مولاش، بود تا ابد و دهر علی رهبر و مولاش. علی سرور و آغاش، علی حسن حسین است، علی سر مبین است، علی یار و مبین است، علی یاور دین است،
علی فخر زمان است، علی میر سماوات و زمین است، علی حبل متین است، امام است و امین است، همین است همین است، علی رهبر و مولاست شما را. علی صوم و صلات است، علی حج و زکات است، علی صبر و ثبات است، علی خضر حیات است، علی نیت و تکبیر، علی حمد و رکوع است و قیام است و قعود است، علی حج و علی کعبه، علی سعی و علی مروه، علی رکن و مفاف است و طواف است، علی اول اسلام، علی آخر اسلام، علی رهبر اسلام، علی محور اسلام، علی یاور اسلام، علی سرور اسلام، علی رد و قبول است، علی بحر عقول است، علی جان رسول است، علی زوج بتول است، علی فرش و علی عرش، علی مهر و علی ماه، علی آدم و نوح است و خلیل است و کلیم است و مسیح است، علی یوسف و یعقوب و سلیمان و علی یونس و خضر است، علی فاتح بدر و احد و خیبر و احزاب، علی اصل خطاب است، ظهور است و حجاب است، ظهور است و حجاب است. به ربی که کریم است و رحیم است و ودود است و غفور است و عظیم است و حلیم است، خدا غیر علی شیر ندارد، دو جهان غیر علی میر ندارد، نتوان یافت همانند علی گرچه بگردید همه ارض و سما را. علی شاهد و مشهود، علی عابد و معبود، علی قاصد و مقصود، علی حامد و محمود، علی ذاکر و مذکور، علی ناصر و منصور، علی آمر و مأمور، علی ناشر و منشور، علی ناظر و منظور، علی باب مراد است، علی مرد جهاد است، علی کیست؟ ولی الله و وجه الله و عین الله و نور الله و سر الله یکتاست، علی عالم اسماست، علی والی بالاست، علی عالی اعلاست، علی واسطه فیض الهی است، علی شوهر زهراست، علی واسطه فیض الهی است، علی آمر و ناهی است، علی مهر گواهی است، خدا را به جز او نشناسد، علی را به جز او نشناسد. به خدا غیر خدا و نبی و غیر خدا و نبی و غیر علی آدم خلقت نشناسند علی را. سخن ختم رسول را همه حجاج شنیدند و ز دل نعره تکبیر کشیدند، به حیدر گرویدند و مقامش همه دیدند، پی بیعت او دست گشودند، بسی نغمه سرودند، گروهی شده مسرور، گروهی ز حسد کور، که برخاست قلب کره خاک، به نه قله افلاک ندای علی مولا علی مولا. بیایید و ببینید چه غوغای عظیمی شده برپا، که زن و مرد چه از پیر و چه برنا، همه دلداده مولا، همه پروانه مولا، همگی مست تولا. علی عالی اعلا همه دیدند، که عطر گل لبخند محمد، به بهشت ابدی کرده مبدل همه جا را. به خدا ای پسر فاطمه، تنها نه حرم منتظر توست، عرب تا به عجم منتظر توست. به خون پسر فاطمه سوگند، که بر گنبد زرین حسین ابن علی سید احرار علم منتظر توست. زمان منتظر توست، جهان منتظر توست، نبی منتظر توست، علی منتظر توست. بیا فاطمه بیش از همگان منتظر توست. حسین و حسن و زینب و 72 تن منتظر توست. به خدا ای پسر فاطمه، تنها نه حرم منتظر توست، عرب تا به عجم منتظر توست. به خون پسر فاطمه سوگند، که بر گنبد زرین حسین ابن علی سید احرار
علم منتظر توست، جهان منتظر توست، زمان منتظر توست، نبی منتظر توست، علی منتظر توست. بیا بیا فاطمه بیش از همگان منتظر توست، حسین و حسن و زینب و 72 تن منتظر توست. بیا ای شرف شمس رسالت، بیا ای شرف شمس رسالت. به خدا دیر شده وقت قیامت، به خدا دیر شده وقت قیامت. همه چشمند چو میثم که ببینند به مرآت رخت آینه 5 تن آل عبا را.